بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله یگانه معبود برحق. بینندگان عزیز و گرامی، سلام و رحمت و برکات الهی بر یکایک شما بزرگواران. به برنامه دیگر از رشته برنامه شقایق خوش اومدید. در قسمت‌ها و برنامه‌های گذشته این رشته برنامه پیرامون هدفمندی در زندگی، هدفگذاری در زندگی و با هدف زندگی کردن سخن گفتیم. همچنین به این موضوع پرداختیم که با پیروی از راهنمودهای قرآنی و نبوی، یک، میتونیم از بروز چالش‌ها و مشکلات در زندگی خودمون جلوگیری بکنیم و دو، اینکه اگر هم به طبیعت زندگی و آنچه که از صفات و ویژگی‌ها و شرایط و خصایص پروردگار هستی ما رو در اون قرار داده یا ما رو بر اساس اون آفریده دچار چالش‌ها و مشکلاتی در زندگی شدیم، بتونیم با بهره‌گیری از راهنمودهای الهی، با بهره‌گیری از قرآن کریم و سنت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم راه رهایی و برون رفت از این مشکلات رو پیدا بکنیم. و انسان مؤمن همین گونه است که یا راهی برای خروج از مشکلات و قرار گرفتن در مسیر درستی پیدا میکنه که این راهها، که این روشها، که این دستورالعملها در کتاب خدا و سنت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم با وضوح و روشنی اومده، و یا اینکه راهی برای برون رفت از مشکلات میسازه که این هم برگرفته از اجتهاد، تلاش و کوشش او برای فراگیری راهنمودهای الهی، کتاب خدا و سنت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم و استخراج این راهنمودها و مفاهیم هست که این نوع ساختن در حقیقت همون تلاش و کوششی است که با بهره‌گیری از راهنمودهای الهی داره. چرا که انسان مسلمان در همه ابعاد زندگی خودش، به خصوص در رابطه با نظام خانوادگی که اصل و اساس و هسته اصلی زندگانی اوست، با حساسیت مبتنی بر آگاهی به دور از وسواس و همچنین حساسیت مبتنی با نگاه درست و شناخت دقیق از زندگی، از مسائل زندگی، با زندگی و مسائل پیرامون خودش تعامل میکنه. و بر همین اساس هست که نگاه شناخت محور به راهنمودهای الهی، به سنت نبوی، به قرآن کریم ما رو بر اون میداره که بر این نکته تأکید بکنیم که برای اینکه در مسیر سعادت و رستگاری قرار بگیریم، با خودمون، با زندگیمون، با عزیزانمون، با همسرمون، با فرزندانمون، با اطرافیانمون، با انسانهایی که پیرامون ما هستند و با همه کسانی که باهاشون در تعامل هستیم رو درواسی نداشته باشیم. صریح اما با روی کردی مؤدبانه و آکنده از احترام مسائل مختلف رو به چالش بکشیم، مسائل مختلف رو به نقد بگذاریم، مسائل مختلف رو بررسی بکنیم، اطلاعات و معلومات لازم درباره هر پدیده‌ای رو به دست بیاریم و با پدیده‌های مختلف بر اساس آگاهی تعامل بکنیم. و این به معنی درست زندگی کردن هست، نه اینکه با خودمون، با زندگی، با اطرافیانمون در جنگ و درگیری باشیم. ولی متاسفانه اجازه بدید بدون رو درواسی سخن بگم، ما اونطوری که باید و شاید چالش‌ها و مشکلات زندگی خودمون رو نشناختیم و یا درک درست و دقیقی از مسائل پیرامون خودمون به خصوص در نظام خانوادگی نداشتیم. وقتی که راهنمودهای الهی، وقتی که سنت نبوی تا بدین اندازه حائز اهمیت هست که از یک جهت ما رو در مسیر درست قرار میده و از جهتی دیگر اگر مسیری نادرست رو در پیش گرفتیم و یا با چالش و مشکلی مواجه شدیم، راه خروجی از این مشکل و چالش رو بهمون نشون میده و بهمون نشون میده که چطور
به راه راست و راه درست برگردیم، خب ضرورت پیدا میکنه و این یک نیاز اساسی برای ماست که راهنمودهای الهی رو در ریز و درشت مسائل زندگی خودمون به خصوص در نظام خانوادگی مورد توجه قرار بدیم و این توجه به راهنمودهای الهی است که میتونه آثار و پیامدهای کوتاه مدت و بلند مدت و ماندگار خودش رو در زندگی ما نشون بده، هم در دنیا و هم در آخرت که زندگی راستین و حقیقی در اونجاست. و بر همین اساس بود و هست که ما زندگی رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم رو در این زمینه الگو و نمونه می‌بینیم و برای به سعادت رسیدن راه و چاره‌ای جز این نداریم که روش رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم رو برای پیمودن مسیر زندگی در پیش بگیریم و از راهنمودهای اون بزرگوار استفاده ببریم. دقت بفرمایید، فرمودم در مسیر زندگی، چرا که به فرموده رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم این زندگی دنیا با همه خوشی‌ها و ناخوشی‌هاش، با همه سختی‌ها و آسانی‌هاش، با همه راحتی‌ها و ناراحتی‌هاش مرحله گذار به زندگی ابدی و راستی نیست که در آخرت برای ما انسان‌ها معنا و مفهوم پیدا میکنه و رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم با همین نگاه، البته مبتنی بر مسئولیت پذیری، مبتنی بر آگاهی، مبتنی بر شناخت و مبتنی بر درک و نگاه درست از زندگی و به زندگی، به ما نشون دادند و ما رو راهنمایی فرمودند که مثال زندگانی دنیا همانند این هست که انسان در مسیری میره، برای استراحت به زیر سایه درختی میره و بعد اونجا رو ترک میکنه و به مسیر خودش ادامه میده. زندگی ما در حرکت هست، زندگی ما در جریان هست. ما ادامه بدیم، حرکت بکنیم، جنب و جوش داشته باشیم، تکاپو داشته باشیم یا نداشته باشیم، دچار توقف و ایستایی بشیم، بایستیم، در جا بزنیم، در هر حال و در هر صورت جریان زندگی ما ادامه داره و زندگی جاری است. پس چه خوب هست که با جریان زندگی همراه بشیم، نه بدین معنا و مفهوم که از خودمون اختیار و حرکت و تلاش و کوششی نداشته باشیم. این که میگیم با جریان زندگی همراه بشیم بدین معنا و مفهوم هست که زندگی رو بشناسیم، نظام خانوادگی رو بشناسیم، صفات و ویژگی های خوب و پسندیده همسر و شریک زندگیمون رو بشناسیم، صفات و ویژگی های فرزندان خودمون رو بشناسیم و با شناخت درست مبتنی بر رعایت حقوق دیگران با دیگران تعامل بکنیم و پدیده‌ها و مسائل مختلف زندگی رو هر کدومش رو در اون جایی بگذاریم و در اون سطح و اهمیتی قرار بدیم که از اون سطح و اهمیت برخوردار است و بدون اینکه با زندگی درگیر بشیم واقعیت‌های زندگی رو دریابیم و با درک درست از مسائل مختلف زندگی به زندگی خودمون ادامه بدیم که این در حقیقت مسیر زندگی است، پلی است برای وصل شدن به زندگی حقیقی و گذراندن این مرحله از زندگی ما انسان‌ها که در دنیاست و در آخرت معنا و مفهوم پیدا می‌کنه. و اینجاست که باید هدف داشته باشیم و هدفمند زندگی بکنیم. هدفمند زندگی کردن مستلزم اینه که ما اساساً بدونیم که چرا در دنیا آفریده شدیم. قطعاً و بدون شک بیهوده آفریده نشدیم، هدفی داریم و اینکه الله متعال ما رو خلق فرموده با حکمت و هدف بزرگی خلق کرده که اگر این هدف رو بشناسیم مبانی زندگانی خودمون و مبانی تعامل با همسر و فرزندان خودمون رو بر اساس و پایه همین ارزش ها قرار بدیم، زندگی سعادتمندی در دنیا و آخرت خواهیم داشت. اون چیه؟ در سوره مبارکه ذاریات الله متعال این حقیقت رو بیان میکنه. و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. انسانها و جنها رو نیافریدم مگر برای اینکه من رو به یگانگی عبادت و پرستش بکنند که در این عبادت رعایت حقوق فرزندان، رعایت حقوق همسران، رعایت حقوق شخصی و انجام واجبات و تکالیفی که بر ما هست
می گنجه که در راستا و جهت عبادت و بندگی الله متعال هست و با هدف زندگی کردن هست. افحسبتم انما خلقناکم عبثا و انکم الینا لا ترجعون. آیا گمان بردید که ما شما رو بیهوده و بی هدف آفریدیم و شما به سوی ما بر نمی گردید؟ لذا اگر زندگی خودمون رو بشناسیم، هدف از زندگی رو بدونیم و ابعاد مختلف زندگی خودمون رو بر اساس این هدف پایه‌گذاری بکنیم، بی برو برگشت و بدون شک و تردید به سعادت و رستگاری در دنیا و آخرت میرسیم. و این همون سعادت و رستگاری است که در نظام خانوادگی هم معنا و مفهوم خودش رو پیدا میکنه. چه بسیار ازواج و همسران و کسانی که به عنوان شرکای زندگی با هم تشکیل خانواده میدن، زن و مردی که با هم به زیر یک سقف میرن، با هدف رسیدن به خوشبختی مال و ثروتش رو دارند، امکانات زندگی رو دارند، از شغل خوب برخوردارند، از امتیازات اجتماعی و شرایط خوب اجتماعی برخوردارند، اما با هم و در کنار هم احساس آرامش نمی کنند. حالان که هدف از تشکیل خانواده و ازدواج لتسکنوا الیها، تا انسان در کنار همسر خودش به آرامش برسه. علتش چیه؟ چون راه رو گم کرده اند و به بیراهه رفته اند و نمیدونند که چه چیزی خوشبختشون میکنه. عذرخواهی میکنم، در زندگی دنیا و آخرت اجازه بدید این معنا و مفهوم عام رو تخصیص بدیم به مفهوم سعادت و خوشبختی در زندگی زناشویی. در زندگی زناشویی سعادت و خوشبختی با اسباب و ابزار ظاهری رفاه و آسایش به دست نمیرسه. بله، اسباب آسایش و رفاه میتونه کمک بکنه به این که انسان دغدغه‌هایی در زندگی نداشته باشه، اما این همه معنا و مفهوم سعادت و رستگاری در زندگی نمیشه. و به همین خاطر هست که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که تنکح المرأة لاربع، که ما بارها به این حدیث پرداختیم. هدفی که یک مرد از ازدواج کردن با یک خانم و یا دختر خانم در پیش میگیره، به خاطر مالش چه بسا باشه، به خاطر جمال و زیباییش باشه، به خاطر جایگاه اجتماعی بالا و برجسته این خانم یا دختر خانم باشه که پدرش چه کاره است و چه جایگاه اجتماعی داره، یا این خانم و دختر خانم از چه حسب و نسبی برخوردار هست، و یا اینکه انسان به خاطر تدین و دینداری اون خانم و دختر خانم باش ازدواج میکنه، یا برعکس خانم به خاطر تدین و دینداری یک آقا و یا آقا پسر باش ازدواج میکنه. و اینجاست که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم میفرمان علیک بذات الدین تربت یداک، همسر خوب و دیندار انتخاب کن که خوبی در همسر دیندار هست. میخوای خیر ببینی، میخوای احساس خوشبختی بکنی، میخوای به آرامش برسی، میخوای روال زندگی تو یک روال نرمال و عادی و مطلوب داشته باشه، همسر خوب و پسندیده انتخاب بکن. شایستگی همسر در دینداری اوست و این مرتبط با هر خانم و آقایی است و این میتونه به عنوان یک موضوع مورد هدف، مورد توجه خانم و آقا قرار بگیره حتی قبل از تشکیل خانواده. و این هم در نوع خودش یک سبب هست. چرا زن یا آقای دیندار؟ چرا دختر خانم یا آقا پسر دیندار؟ چون به انسان کمک میکنه که هدف والا و مهم زندگی خودش رو گم نکنه. و به همین خاطر هست که ما در آیات قرآن کریم میبینیم که خطاب الهی به مردم در قالب یا ایها الناس بسیار واضح و روشن هست و مجموعی از مفاهیم و دستورالعمل‌هایی رو که همسو باشه با دستور الهی برای محقق ساختن هدف زندگی، با وضوح تمام این دستورالعمل‌ها میاد. و جالب اینه که در نخستین خطاب الهی به مردم در آیه 21 سوره مبارکه بقره، وقتی که مصحف شریف قرآن کریم رو باز میکنیم، خطاب الهی به مردم رو میبینیم این هست: یا ایها الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون. این هدف زندگی ماست.
لذا اگه میخوایم همسری انتخاب بکنیم و شریک زندگی انتخاب بکنیم، ببینیم که از صفات و ویژگی هایی برخوردار باشه که ما رو به این هدف نزدیک بکنه، نه این که ما رو از این هدف دور بکنه. و این چنین ازدواجی است که مکمل ایمان هست و کمک میکنه که انسان شرایط ایمانی خودش رو ترقی بده و بهبود ببخشه. و بر همین اساس هست که هدف شناسی و هدف گذاری و شناخت درست از زندگی و دونستن این که ما به عنوان انسان برای عبادت الله آفریده شدیم و هدف اصلی و اساسی زندگی ما این هست، لذا بنابر ضرورت و ایجاب فطرت و خلقتی که الله متعال به ما عنایت فرموده یا ما رو بر اساس اون سرشته، شریکی برای زندگی خودمون انتخاب میکنیم، همسری انتخاب میکنیم که دستیار و کمکمون در این مسیر و برای رسیدن به هدف و مقصد باشه. اما اگر خانم و آقا در کنار هم و با هم همراهی نکنند، در مسیر زندگی به همدیگر کمک نکنند، رسیدن اونها به مقصد و زندگی مطلوب مبتنی بر هدف والا و بزرگ عبادت و بندگی الله متعال ممکن و میسر نخواهد بود. و بر همین اساس اگر از مال و ثروت و امکانات زندگی هم برخوردار باشند، خانم برای آقا و آقا برای خانم جذابیت‌های ظاهری داشته باشه، اما از نظر اخلاقی، از نظر معنوی، از نظر عاطفی، از نظر روانی و از نظر ایمانی و درونی با همدیگر سازگاری نداشته باشند، این ثروتی که میتونه براشون اسباب خوشبختی باشه به دردشون نمیخوره و چه بسا خوشبختی رو ازشون میگیره. آقا منتگذار این هست که پول و ثروتی سر هم کرده، یا خانم منتگذار این هست که از خونه آقا جون خودش مال و ثروتی آورده، یا در نتیجه کار و تلاش و وظیفه و مسئولیت و شغلی که داره این چنین ثروتی رو هم کرده و منتگذار یکدیگر میشند، به جای اینکه در مسیر زندگی با همسویی در مسیر سعادت و رستگاری همدیگر رو همراهی بکنند. و به همین خاطر هست که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم میفرمایند که همسر دیندار انتخاب کن تا خیر ببینی. میخوای خیر ببینی، میخوای به سعادت برسی، میخوای به هدف والای زندگی خودت برسی، همسر خوبی انتخاب کن که هدف گذاری در زندگی و همسویی با هدف بزرگی که الله متعال ما رو بر اساس اون آفریده بسیار بسیار حائز اهمیت هست. و به همین خاطر است که اگر به قرآن کریم برگردیم، راهنمودهای الهی، راهنمودهای نبوی در سنت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم رو مورد مطالعه و بررسی قرار بدیم، می‌بینیم که تک تک آیات قرآنی در جهت سعادت و رستگاری ما انسان هاست و بر همین اساس نقشی اساسی و کلیدی در خوشبختی ما در چارچوب نظام خانوادگی داره و انسان با التزام به این دستورالعمل‌ها میتونه به خوشبختی در نظام خانوادگی خودش برسه و دست پیدا بکنه. سعادت و رستگاری و خوشبختی رو برای یکایی که شما بزرگواران از الله متعال خواهانم و با به پایان رسیدن این برنامه یکایی که شما بزرگواران رو به الله یگانه معبود بر حق می سپارم. الله نگهدارتون.